سلام بفرما. سلام. دست در نکنه امپراتور، دست در نکنه. سلام. دست در نکنه امپراتور. دست در نکنه، واقعا ممنون. سیخم رو نجه گبه مرغی ورده، نوشابه ورده، دیوانه ورده، دیوان دوستی چی نیاورده. دست در نکنه. سلام. ممنون. بوا هاش دست در نکنه. دست در نکنه امپراتور. سلام. میبرو تا یه نیست ساده اوزه چوابش کنیم خیلی باید چوابش یا هم خیلی رم مالک سیکو یه دویز دقیقه تیتو رنسی و مال گوسندل و هوای گوسندل دیگه وقتی گوسندل هنده برای بفروش نشوه کارشو کنه یا مثلا هم ایلوی امپراتور نوشابه و سی نونن دوری یا هم مرده سیخ و نمک هم تیان دوری چوابی کنی خیلی تا دوباره سوار چه منه چی کنی باشه هر چی تو بود. خب چه خبر ده؟
خدا برچه به امپراتور به اصلا به خدا امام روی شرمونده Nej, din tar نون اساس تیو دار بخم. خیلی کمچی که خیلی کار نهارم ما اگر او و مال مثلا شده برمزن واسه حرف نزنه زیاهای هون نکنه مثلا دعوا نکنه سن ریم ستام و موت و همون شوره ری همون یه زنده ایمونه چنین این خیلی بگو نیست از اصلا این خیلی اصلا بریزنه خیلی قریزنه خیلی های هوی کنه پیا با خدا مزق من نشده تایی و سر برده و هر چه زای میبیده یا ایسه کشتش بی یا هم تش فرارچی بیره بی باز این دل به بازل نینو سی بازل من دیگه در فیل خوش نیستم خوش به هر زنه بی خواب برای من در فیلش نیست برم بزرگ ضعف کن یه وقتی نفروش نشو یا یک کاری استشون ایران زده میره او سری 6 تاشو یه زاور فرو اصلا نه پیچ دیام نه سیام دا سانسو سوشو 3000 چیچ اخوال خود گه دست لباسی همون زد آخر روسی 6 تا بزا دای دست با دست لباسی رام 50 نفی الان باز دونه 4-5 میلیونه گوده زی زیره چره و درو اشگه ها مستوا 5 سال دوباره اجازه ما وقتی پیچ دیدم ده همون راه نمیشه پدت ایتیاج نگیری نگی چای باور داشتی سما دستمه امیه کلام شیزنام ده ایزومنه از شلاق دمپوی چفش ترچت شو هر چی به دستش بیا ایزوم زندگی ما ده اصلایش نیروشی من ایرا پچری کنام تیر خطه اینا او رو ایچ رو میکنه تنه هم بسرن آقا همی آن رو چه هوایسی پا برای موضوع همی ترسیم یه بلای بسر هر دو میگم نه دا برا روزی و بیخ بیا تا بابره انا بی هم هی گمیانش رو این نو بو هم تا اختیار خطه هر چیز که بکن یا برم نو تو چای کن تو نور خود لامو تا تو اصلا دی من یک کلبه بیشتر نارم تو هم نه یه تا تو اینجا یه بنده خدایی خشم میرینه روی شهرستان قلپش و چه در راه تامون برم و مال امرو یه زنجیش بزنم تا یه بنده خدایی خون یه گوشی سایه دار محمول و گوشی نه و میسی نه تا یه زنجیش بزنم من روم همین یه چی اتاخره کن نیام چی داغل خم خود برای منش هنه بیرامونم و کلبه زنجیش ده عدی هم هست ده چرایه چه دیوسه ده ایده تا بابره هم برو عدی هم هستی از هر دو نقطه خونسرش کن ده مکان ناتاهم برام ما هم برام وای گوسفندان هم برام یه زنگی بدون و یه اتاقی سیخم خود بزوری هنه بیرام همون هر کاری به دست یا همون غیر از خنه کشی هر چی کنه بکن من نظرونش ندارم هر چی کنه هم بکن هیچی هم بردستش نیست و یه هم بردستش نیست انده ایرو تخطه اینا ایره زندگی کریمیت بیا میرو امپراتور بدبخت یه وسیله بیاره بمون هی برگرده برای رای دی متر شلامه یه رو خراب بودیم ما بالا چی بیمیرو یعنی راه خیلی دیچه پا بیه وقتی یا متر امپراتور خراب بود اینو بود هنو ما کسی یه دفعه بینیم متر تا تغییر کنی یا همیرو هم زده همه یه رو یعنی وقتی بینی یه ماشی ایجاره او سفر ما بردم شهر بلش کردم من یه پیکان ایجاره اومد تا در تو دیو تغییرت انا خور بدیم اومد بیج او داده ایده ها ایا ولا یا بو های بیا تغییر تکنی یا سنده ایسته بود سه سوال بود 10 روزه بود تغییر تکنی یا نونم اصلا چکنم بود قصه اصلا نونم چه باز شده منش موندمه اولو ها هم مثل ماره نیش آده میزنه آساش نور میرو ایری که هم تیتیام هم تخطینا و من هم ایرا اصلا اصابم خیلی این اونو چه هم بگو من یارمش هم کمه چه تکنه باده دفعی یا با محل نینه هر چی قدر موشگی و محل نینه اگر ایجا پذیری نفت یرچشم رو خود تشدی
من مجبورم چه برم همون اتاقی بغل همین توی خمه داشتم خورد زنگش بزنم یا بنده خدای من اگر بهم گو وازش کو خب چیلش داد به دست خون ولی من حق نارم چه برم داخلی زنگ چیزی دارم اگر چه بهم گو طور نیو برای داخلش یکی اتاقت ایرام یکش روز روزی کنه از همین موچه تا هم بوی منش بس هردمی همین موچه تا زیاد قولی تیات همینش نیم زنگ همش بزن تا من برام ما زنگش بزنم سوالش کنم منم هم میگه چه و انده در اگر در روزیوبی پیادامو در اوسو سوا ایام همین تیت عرضی کنم ایام همین تیت با صحبتی کنم و هنم میگه چه علی بار کنیم امی خواهد بریم همون دامون زندگی کنیم ده ایری و درد نیخل چه بیم ایری و هی بریم رو رای دی یم در پیچری نداره الا شو می یک ماری یک گولیمی یک گرج بیاونه یک جونوری یک شما داخل خدای نچده بلای سر تو اما نه برای همون بهتر باشه چطور بگو الا تا ما الان برامو و دز شوله نفهم یه زنگی بزنم به اون طرف سی تو از این متی شوله نیترا زنگی هدم گوش نمیسونه یا جنش بعد یا قطعی کنه یا اشکنش و دز شوله یه زنگی دون و طرف بگم با حقیقتش این کلبه اگر ای بو بینمو چهله چند تیخم زمان چه خواست برم رو شهر دمم رمو کلبیام گا صاب ای چهله لبل تیت اگر یه زمانی خواستم بیایم یا اینو بی این ارزی کنم و خدمت چیلیتر بلتید من گام دست در نگرده ایری شانسمو گه چه چیلک تیخم خب چه داره اما ازازه وش بجز این یه وقت هم به ازازه نرمر توی چی یا تا ازازه وش نسونو خیلی چی نرم توی چی اما این آقام رام توی چی اوسیه بنده خواهی یه چیز زنگ جایده که آقا یه آقا رد مرتود بی ازازه او را شکایتی کنه او سمیچ آدم تو نراغه همون کلبه چی نانو نیشه تو یک کلبه انبوری مانند ممرشو خواهیسه پیدن تا اون برم و روستا برم از اون من روم شولت چه چرده پیچی کنه بودرت چه چرده و یه زنگ هم بزنم تونه امایه کنم الا یا سو یا 5 سال امیر خلاد بیم زیره و زن کنیم خب پیدن کاری نداریم ای وسیله تا اینا جمع کو اگر چه غذا درست شدی خرید یا نگوسته تنها نده نه خب الا هر چی غذای چی ترتیبی وسیله تا زنجیرو کو من داخل خوبه اونا اوردم سی او زانوشابه تام داخل وسیله تا سلی 20 لیتر تام بزن و تمام برا تا صبح می خلاص دوباره زان تایید کنم یا اتاقی تایید کنم سی هردی با عندي نار مريو ما تصني زونه انا وما يرو اقام مثل امپراتور خراب بود آیا وقتی ببین امپراتور که جای کار داره نیاری ما استو بیام از اون های سرت بزنم تا یا وقتی وسیله تی ناشته بود هم گسنه تشنه بچشی هم گناری انا تمام برام این وسیله نمونه رو خلا و کماش بکنه این امپراتور زنگش بزنه هم امپراتور زنگش هم خون زنگش دوم من رو این اتاق ایدموان کفشل نومه که رام و شلوار پوشندشونه این کونیل دالوم یه روی دو دمپوی زرده ایدو یه روی گیلو کفا من اونو چه دیدن کنم چه بدبختی ایزنه جرو پیدا کار نداری؟ خداحافظ این ظروف تا هم درای واسی خداحافظ سلام چیره دیم تاسی ها بمه خدا بچه خیلی
اون میچی کنم حواس من نارم دروازه خبرش خان درون همیده همه آخی الان نفسی شهر گیده کنه یا خراب راه خیلی بیاره شو راه خیلی خان درون یه نیا خان درون که یا راه خیلی نیایی سلام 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 زهر ما چه صافت اشکال اول زیبای رخت چه صافته کوی بی از استاد این بوزدیش چریه سلام زهر نام الا کار مکن کار مکد از زهر مار یه بار دلم خواست بیام تو نیخوام بیام تو چه صافت اشکال یه هیچ بار دلم مگو خواست بیام تو میخوام بگم سلام جوی سلام قشنگی میخوام نرم تو چه صافت اشکال سلام عوضی بپچه سلام خود بپچه یعنی میخوام نیه انا قابل سلام نیستی که من سلامت کنم پتا قابل سلامی جیشو رای بکرو ما با ساعت قیامت تو عالم عمری آسی رخته چه صافت آشغال عوضی چه صافت هیچ چریه نبی از تو بزید آدم با نر تازه من خسته یه سر آیت رو مچیلم کوی به چیزو من بگوش سلام میخوام نگوش سلام آشغال عوضی چه صافت وای رخت جیشه چه صافت سه رختش اینگاه تیاج دارم سه تیاجه برو ودا چه قیافه برو نست بیری چیزی ما برو ودا چه صافت وای رخت جیشه اصلا نبینم خدا نبینم میخوام بدم وای قیافه جان چه صافته بود دو تا قدم بول بول صدق قدم بول بول خدا بول بول چه صافت میخوام نگویم نه تو اون شورش سابق نیستی که من به زوره هیتن نگم برادر دیگه برو نیرمده برو بیری چه صافت اشکال عوضی وارده نیخوام برده چه صافت کرو بیری وارده بده دارم بشینم میخوام نشینی کرو منی چی بشینی کرو منی بشینی ها کرو بیری وارده بده بشینم ده دقیقه میخوام تنها باید بوز باش چرا باش زندگی کرو اینجادی من زای وایدا مگر چه سای مگر چه سای رختش سای وایدا نیاسو چه صافت جیش بشینه اینا نگولو بشی ندارم بشینه و دی چی جدی کوری هی گوته خطا خود وای رخت جیش چه صافت اشغال عوضی سی رختش سی پوزه وای رخت جیش چه صافته هی وای بو هی ری جرد خشاقوی وی نرای وی جرد هی وای زهر ما مرد مجور خود اشغال چه صافت وای رخته خدایا ما همیشه وقت من همون کوبون که ترن نبیم خبره بکن چه صافت ایرای مکوچه نیاری چه بده خزالت بچشی چی کار میدونی که خبرم کتسه ایرای مکوسی چه ایرای چه بیاری چه بکوی خزالت بچشی ایرای بای بول ایرای بای چاره ایرای چه چی کنی
نیخواه بگو وایده یه دفعه تیگم وای بود خود وای اگر دوری زاوار راست رو بیام وای خود وای چه صافت آشغال عوضی مگه وای ده تا بدوز چه صافت یا ده بگو وای دونیت بیای و روستی برم کوی گوشی کوی گوشی گوشی سر تخه اشخا گوشی کوی وای با گوشی نه گوشی تی نه چه صافت گوشی نبرا آورده که بمونه گوشی می نبرمت تو گوشی نه با خواه زنده به یه نفر خواه زنده به ایسا خان زنده به ایسا توی بغدی وای ایز مگو تو یه رده سر کو ایز مگو نیخواه زنده به ایش سلام داری که ایز مگو ایگم ای خام زنده به پیاس همه تو همه تا چو باری همه تا ای بودیشه نه او بودی و سیگار خیلی اونه دار میده همه یه سیل مر شیشه چه رو یه چرسی دار یه رده سر کو او سه خیمه بپاس تا می زنگی باش بزنم اگر بوبی خامی اتاق برام من ای خام نره منش ای رای متاق مردم سکنی چه صافت وای رخت جیشه وای این جیشه اتاق مردم بخت سیچه استاس من نجناله بسیار جیشو چه صافت ملاچه میخوام اگر جسر و سراچه دیدت پایمه بمونه چه گوشی بداد یا ای حرف ای زن اینه جامون نیست خودم رو وای خام نره مهو چه صافت آشخان عوضی اشخال ملاچه تو گوشه بزو بون نمیمه گوشی تیانه وای گوشی رو با گوشی رو گوشی ستای من بده وای خام نره و ترس تو بده شما رو گوشه ترس بخوای زنی دوم پیا وای سلام علیکم ده تا بدو زن گوشی رو بخوای زنی وای ده ده وای ده بله نزوسته حرف نزن به گوشه بزو با اشخال عوضی چه صافت ای گیتسه میخواستن صحبتم بکنی لا خواهم میگم یه زنی دوم پیا این تونه من اگر دارم بشی سی خود الان چشم تمنو جلا ای گیتسیو وای چی دیگه چه صافت باش چی اتاق دوا می خواهد نگو زرما هیز بگو چه صافت آشغال هیچ تو کنی هی توی مردم ای گود بدون ای اینی کنی ای گوشت تو باش چه وادم بسرو مردم سرو نهاره بگیم رفتی خواهی چه کنی چه کاری به دستنه سلام بشی تازه دیگه چه نفردشتم نیشینو من نیشینو تایی تو چه صافت بشی آشغال زرما بشی گو ایگم بشی بشی نیشینو بشی جیشو مدرچه حقیقت خامت شتا بیچه برادر نیخوام اشخال نیخوام برادر فرد مجاش چه جیشو برادر هی گوچه برادر برادر یونو مدر خدا برادر چه صافت وای چی دیگه برادر چه صافت آشغال عوضی وارده چه صافت با گوشی های زنی گوشی تینی خواهی زنی با پیا سلام علیکم ای خواهم زنی با پیا خواهم نزنی خواهم زنی با پیا ای خواهم نزنی وقت پیا بکو جیشو مجاش عوضی هگو چه صافت آشغال نیخواه بگردنم گوشه بزن نیخواه بگردنم گوشه بابی گوشی تینی دمه هی چی گوشی کنی اشخالی عوضی چه تا از صافت دوری میخوام چیکنو خام نکنی من تو بشی یاشم تا بسید بگم بشی من نشینو تایی بشی دادم نشینو وای رخته بشی دادم نیخواه بشی دادم جیشو من یاشم دمم رفتی بشی مگه چه صافت بشی مگه بشی اینه مگه بشی جیشو اشخال دادم بشی مگه دادم نشینو بشی چه صافت بشی چه صافت وردم نه کنم بزن بشی من ورده یاسی یاسی یا نه اولی ساسی خب بشو چه صافت اشخال عوضی من یاشم بشی تیگو جیشو بیشو چه صافت بشی دا نشینو بسی چی داری بشینو بشی گو چه صافت اشخالی عوضی برده ورده زهر مار هیودی چی جدی چی خیلی گوشی نخوام گوشی زهر مار بشی اونو دادم نشینو چه صافت ایزانی چه صافت آشغال عوضی چه بشی دادم صافت بت مجرو بت مدرد و بده اوی مجیشو داخه بده مرزی این خطا بزنه هیودی چی جدی مجارچه ورده گوشینه یازی چی نشد گوشی ممنون راسه چه صافت گوشی تنه ها پایچه این خمه نشور وی رخته او دا این کرو برده ورده زهر مار
گوشیمو بده بشینو بشین گوشیمو بده گوشیمو بده غیر بشین گوشیمو بده ده غیر بشین کثافت گوشیمو بده ده غیر بشین گوشیمو بده گوشی ست تخ گوشیمو بده من رخت گیش کثافته گوشیمو بده گوشیمو بده گوشیمو بده بعد به ایسانی به گوشی من. گوشی دم کول بشین ده بشین سی دم خب گوشیمو از آوردی سامیدم می‌دانی بده، سکو می‌دانی. کرامو کمه میتونی بری جیش اومد از چه اشکال بشیدا یه دقیقه باش صحبت با مکن این رفت جیش چه صافه برو برای شما پیامشونه صدقه عوضی وای رختش برید ما پای لامت کلومت میرو دامت چرا این نگوی برو من شما پیامشونه وای شماره چنه شماره چی نگو میو شما حسابی تو چه بگو وای جیشو شماره پیامه میرسیده لا اله الا الله کلیت بلا جیشو اشغال عوضی میخوام شماره گوشی بومش گوشی شماره میخوای بلام گوشی ما گوشی ما باید گوشی ما گوشی ما گوشی ما بلام گوشی نه گوشی ما نینو به خدا نینو منش نیبوی بلام گوشی ما شماره بشو. دارم حفظی دولم میخوام میخوام نمیش یه بگیرم میگم میخوام بوش تو بگوش. پاشی کنم میخوام پاشی کی میگم میخوام بوش گوشی بلام گوشی ما هر چی بابا خیلی برو بشی چه صافه. برو بشی خب ارزای ست برو بشی چه صافت آشغال عوضی برو بشی جیشو بیشو نکبت بوا سخته با هرسا ساکی جیشو ای اشغال مای گون ایله ها زامونی واو. یه یخچه ها یه انبوری یه این تام زندان و این بنده خلا حالا زنیمش یه دقیقه چه سر تا دایسا صحبت کن. زنی زی میخواب منی خط زندی به چسی جیشو میخوام این اتاقی که بغله این اتاق که بغله درش قلفه چهرش هم تیخمه چهرش هم اون زمان چرا داشت خون بازش کنم برم از زیره ها من ارم سمر شه زمانی تو دروده ده گرمه داغل یه چی موی تو بخواستی یه چی موی تو بخواست اصلا این ازاگاز ایدم دستگاه منی بود برای من خم خود بخواست واو اصلا این خیم این کلبه درد مونده نیخه یه ده گرمه واو کل من نی ارزی همی کل من وقت زیاده هیز مکن دهن تا بدوستی خود بشی گوشی بردار هیز نگو سقط تیکنم جیشو یعنی یه بار دلم خواستید بشینم مردونه خش اخلاق صحبت کنی که هر جا که میایم یا نرفی کنی یا بخلوقی کنی واو هیز مکن اصلا خدا شاهد بده این میخواد قدر بگو. بر نظرم ردی که اصلا تیاد نه واو هیز مکن دهن تا بدوس هیز مکن من نو تی خیبره کت نستابود کنی هایی بدی چی جردی من باز اوی و نای بزه او بیان چاینا او بیان دوم بر و رال کنم و این کنم تا هایی بدی چی خیبره کلو زار مار کسی زی کارای مدوری که میخوام را کنم کسی من این کارای دوم مدوری. الان این تو که خمویل منشیم یه انبوریه ده نیته می جرمه فره ناره خو میخوام زنگ دوم پیا زنگ دوم یه پیا صاحب تو که او زمان تونه دا و دست مورا اگر او بی این اتاق بغلینه بمو برای منش هی گو چه تو واو هیز مگو من همی یه تومه همی انزام همی همه کار من نه توی پیانه خواهد چرا بدم نه کار چی دارم پیا چی شد دا و دست دار نه و من ربطی خب چه دادم مخدت چه کاری خواهد میخوام را همو با تو بخواستم من ایخام خیلی نیاستم نخواستی خیلی من نخواستی نیخواستم من نیلم تبره سته برو چه صافت اشخال عوضی و رخته چه صافت او روز رفتی شو نو بی رای بی کلو چه صافت رای میرم ایخام نره بشی دولو نشینو ببینی سرزا نشینو خفتی کنم بشی دولو سرزا اشخال ده اصلا نیخوام قیافت بینم این قیافه جیش تنوی چه رختش اشخال چرا عوضی رقم این جمله این زونه چی زونه دل میخواشی زونه چه صافت چه صافت آشغال عوضی اصلا برام در آقای بود میخوام نره برای من میخوام بینم تنه چه صافت سرما در دوردی تسخیر می که اصلا یام تی تو برادر وای رفتی جیشه چه صافت آشغال یک عوضی دیشه و دیشی خود یه تی شویدم تا شما این پیانه بزرم این آدم سوالش زنگ جای بزرم من هستی توی گچه من های اتاقی دوم
الو سلام. خوبی دایی خسته نبوی خوبی؟ قربانت ممنون بوش مزام تو بیام دایی من این بنده خواهیم که من همین کلبه هم تی خونه همسایه خودم همسایه خود بیام قبلا. حالا ایسا اگر زحمتی نیست و خواستم یه چه اتاقل بیم و زامون نیست و من او اتاق هوا هم گرمه و بیه گفتم اگر لفت کنی یه چه اتاقل بیم برم داخلش حالا اگر چرایش هم خواستیم در خدمت. والا خیلی ها بهم گفتن اون چیزا بمونه اون اتاقه بمون بده ولی گفتم هم ثابت دیگه اوضاعی حالا باشه اون کتکن اگر خاصی بهت میدم اما دست اون بزرگی ندم بزرگی ندم یکی هم کلیده ها پیش خودت هم دست در نکنه هم دست در نکنه ممنونتم آقای بخشی یا بزرگی خود دست در نکنه ممنونتم. حالا ما خیلی چلیتش قبلا دی بیاخوام چلیتش هم دونم که تیمه گفتم اول زنگ زدم چون بدون اجازه نیو با هم بر داخل اتاقیه چی اجازه نشونه. ممنون که هم زنگ زدی و اجازه گرفتی هم ممنون. آقا دست در نکنه ممنون دارتم. قربونه ممنونتم خداحافظ خداحافظ. حالا چرایش هر چه خواستی هم در خدمتم بد میدم. قربونت خداحافظ خداحافظ. آقا امپراتوری اتاق دامون بگو خب خب یه اتاق بنده خدا زنگ عزیزام دامون یه اتاق بقدینه ما باید الان فعلی نداره تا شده برای یه جایی باید جلی یه چی خلفت کنه منه اساسی چه داره منش اوسه برم نرجس بیارم همین داخل کن بینن تا هم سی شده مکن خب باش سی شده ده طرفدار منی بای میبی ای زحمتی دوم متر تی برام زازای کنم اراده ای کار هم تسلیم انجام چشم عمرم هم درکتی خورد بزنه رو سوگی زنان رسیگی کنم تاقش یعنی زنگ زیرم خورد ولی الان امپراتور من الان چه بیارم چلش تیمه الان بیارم وازش کنم شاله همیره ای فهمه یا یه دهوایی کنه تا مستوى بودی بزنم یا برای بای بوده یا بای چرد ویا بای برای اوسه خمو بین وازش کنیم من اساس سمرش راست پاسش کنیم و بریم نجس همو کردیم نجس گناه دار اول خشت اینای ازیتی دست در نکنیم باید که امنه که ما چه میکنیم ممنون داشتنم هرچه نبوی من هیچ کاری دست من ساخته نیم نه عزیزی دست کم در نکنیم یا بودن خمش نومنه یک قلال بیشتر نومنه هی قرن گوشی من تلت بزنم این خود متجب بزنجیش و اشغال عوضی دست گوشی می نیستی چه شد مست نه سرش شدی چه صافت دست گوشی من دیلونی خواه دستش جیش و اشغال عوضی خیلی ارمت سرومه وای ارمت سرومه ملرچه وای رخت چه صافته ارمت سرومه اشغال عوضی ده عمری ندوری خود عمری ندوری چه صافت حرمزه ارمت هی دست بدوز من آخر ارمت وای چه صافت ده صحبت ایره هم مکن خود مکن اشغال عوضی بگو واسه بریستم چه صافت یه چی بتون دردی کنی زن نبه انده سیتی گفتم چه بعضی پاسنی چه صافت اشغال عوضی یه گتسی هیگه فقط آشغال فقط صدا فقط زوری صدا وای چه صافت اشغال عوضی ساله دوره چی جوری مگر چه فقط ساره کن مگر چه سال میاردی چه دستشی چه صافت جلوی من سال میبردی سیت مگر چه عوضی اصلا بردارشو شرط بچه برای وای دیشو اشغال وای رفت دیشه چه صافت این بوشه بعد سال میبوشه و ایارزیش دیشو دست سالم منه چه صافت اشغال ایارزیش بود دستش میدی خود برادر مرد شوی تو این خطر بود سته دردت سنه مپدرت سنه میخوام تست این خواهم نخواه جیشو اشغال عوضی این را دست سالمینه ید نو یاد رو من خا سرخط نخواه من سالمه داری دست سالمینه ما کسی منو بری بقیده بریمش زهن نبش چیش تو صابشی
زیست وقتی تایی بریش وصل جوتی که اینم شب اینو مش بر یعنی اینم شب زاد جو زاد میگم بعد از آیو. سال چه صافت آشغال اول میخوابید 30 متر کیلو نمر چیه بیتری ساکنی چه صافت ده تا بلوز وای رخت دیشه یا نه دست میاد ساله دونی چرتی کنم ایگم اصلا باو. حقیقت اولش سیدم باو، مثلا بتا رتل بگم میخوام نه نگو اصلا. هم نگو چه صافت وای رخته من از حقیقت اولش نیخوامه واو نیتری نیخوامه سقطت نیخوامه کنم یشو نیخوامه بیشو نیخوامه بداره الان صبح باید برم تو اتاق تمیز کنم واو ایخام تو نکنی اتاق پیانه زن نگم بخوام حالا نکنی. جناب در زن ایزا که برم ایخام نکنی ایخام تو نکنی برمه ایخام نرای منش میخوام برم چه صافت عشق من از دارم به تو تکت واسه های سه صافت. برندی از همون چوی و تو کلو خب تنهای خیلی بدل بمون یا چطوری یه جای کشکیلو دارم راه یه چوی کشکیلو کنم و تو بعد من از دیگه این تیت سوز می بدل بمونه بدل بمونه چه تخت اینا برای من اتو زده ای که تیم چه صافت بدل عشق خطی مونه بدل مون چه صافت عشق عوضی بی الشور وای رخت دیشه چه صافت وای رخت وای زن شیر مورد ده دقیقه ثابت بود تا راحت بشینی ایخام نشینی من اینو یه دقیقه تا راه نشینی یه دقیقه دیگه یه دقیقه خب مریضت سنه مریض خود دردت سنه من خلا جیبی جیرته بوی رای جدی دادامی چه بزرگ چرا نه اونه نبیدی هی کیسه رم هی بجم جنوب چه کار میداری چرا ایخام نرای نجردی هی رسیده من و تو کنی آدم به چرا نه برام بزرگ برام دای برای هرچی من یک ساله آره باشو چه صفا اگر تو نیست مگو اگر تو در روی در نیست مگو ده تا در روی در نیست مگو همین گوشی نمیخوام فرق چلا نه بیزن سر بچخی ندارم اگر تو تا در چه روی در صافا نجی رسی چه صافا امیر خود خلا جیبی و امیر خلا خلا زن به چپت مزن زن به چمت چه صافا هر پیوردم چه صافا دای رخت دیشه چیا بای تو چیا بای تو بای رخته هلا سیدی دیشو حالا سیدی. اشغال اوزی چه صفت هلا سیدی بای رختت بودا باسی نیاستم چه صفت اشغال اوزی من نمیشم پاش دمت کنم میخوام